سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. بریم با هم بازار شاه چراغ رو ببینیم، یک بازار قدیمی در شهر شیراز. این بازار دقیقاً در کنار حرم مطهر شاه چراغ قرار داره. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. همون بهش بده الان هر کدومش بود دو تا کلیدی برتر اومدی ها همون
چنگ نمیتونه. خداحافظ شبتون بخیر. تو با بیا اونجا به من بگی حسین گشتم ناصر ایدن بدن لازی ایمان رفتن بالا درهم خانم مشروع کنید. نه